سلام، خوش اومدین به یه بازی دیگه از اسپکتر سیف لین. اومدیم با بوست آیدی یکی از بچه های عزیز آشناها بریم که بتره کنیم. خب اسپکتر یه سری توضیحات در مورد هیرو بدم اول بازی. نکن بیلدای متفاوتی واسش هست. خب من حتی میتونم بگم اسپکتر میتونه آف لین هم بازی کنه، جلو هیروی هارد کری سیم کری کلا هیروی خیلی خوبیه، مثل همین پی ای هیروی مثل یورزا. اینا هیروی خیلی خوبی هم جلوش. یه دونه یه بلید میل میاری وای میستی بزننت، خودشونو میکشن. یا مثلا یه دونه بیلد دیگه هست و اینو باید دیگه نگاه کنی، بستگی به شرایط داره. مثلا هیرو مثلا کریستال مثلا الان توی این بازی هست برام مهم نیست، این وین رنجر رو اینا فرار میکنن تو با اون بیلدای من. مثلا پچ پیش که اسنایپر با فود همه میدله میکشیدنش، من 6 که میشدم میرفتم اولتیمو مینداختم روش میزدمش با یه دونه بلید میل. حالا جلوتر میریم آیتم پرژ میاریم، پرژ بد منتا یوری هیچکی نمیتونه فرار کنه. حالا من این دست نمیخوام با این بیلد بازی کنم، ولی خب قول میدم تو هفته آینده حتما یه دونه دست با اون چیز براتون انجام بدم، با اون هیرو هم براتون یه دست بازی کنم. حالا باز ببینیم خدا چی میخواد. بچه ها لطفا منو حمایت کنین، لایک سابسکرایب یادتون نره، حتما سابسکرایب کنین. الان به یه مشکلی برخوردم، نزدیک 20 خورده 30 تا سابسکرایب دارم، ولی خب تو چنل همون 2 تا برام ثبت شده، نمیدونم چرا. اگه کسی دلیلشو میدونه این پایین برام کامنت بذاره بگه، خوشحال میشم. شما ساپورت عزیزم، لطفا اینجوری ساپورت بازی نکنین. رو مخه طرف میاد لولاشو یوز میده که به جای اینکه هرس کنه، یعنی میاد واسه چیز میزنه، واسه یونیت ها میزنه، نمیذاره من یونیت بزنم. برکت ماشاءالله. یه تک نمیگه توش رنگ چی اینجا؟ گاردین خوبه، جمعشون گرم چه سطح بازی بالایی از خودشون نشون داد سلطان. خب ما که فار بمونه میکنیم، با این چیزا کار نداریم. یه نکته دیگه هم بهتون بگم، من در حین بازی همینجوری بهتون نکته میگم. خب سعی کنین استفاده کنین، یه سری چیزاش هست که باور کنین هیچکی بهش دقت نمیکنه. یکیش مثل همین لولیه که آنداینگ موقعی که لول یکیشو یوز میده ازتون، حالا به غیر از هر چیزی استرنج ازتون کم میکنه. خب مثل تیغ دولبست واسش، ازت استرنج کم میکنه، هلست میاد پایین. مثلا دارم میگم تو اگه یکی هلست داشته باشی، HP داشته باشی، موقعی که این چند بار رو یوز بده HP میرسه، مثلا دارم میگم الان من 4 تا اینو اگه برداره بهت بگم، الان من 714 تا فول HP مه، یه دونه روم زده 100 تا HP ازم کم کرده. خب موقعی که 2-3 بار اینو رو یوز میده، میتونی چیکار کنی؟ یا حالا اونم سلب بخوری، تانگو بخوری. تو با یه دونه تانگو میتونی به اندازه یه دونه سلب HP پر کنی. وقتی از استرنج کم کرده میری عقب، مثل داستان مورفیلینگ میمونه. مورفیلینگ چه هجوری خودشو استرنج خودشو چجوری استرنج اگلیتی میکنه، استرنجش میاد پایین، اشپیشو پر میکنه با هرس کمتر و بعدم برمیگرده دوباره تو لین. خیلی مهمه که جلوی اینجور آیتم ها مثل آنداینگ و چون پی ای، مخصوصا جلو پی ای حتما ماجیک فن بگیرین، چون آیتماشو اسپم میده و ماجیک فنتون تون شارژ میشه. این خیلی نکته خوب و مهمیه. نظر من این داشتمان اومد اینجا خودکشی کنه، خدا بیا مرتضی خوبی بود نبودی. خب بیشم پره چجوری بمیرم.
ببخش میکنم گلوم گرفته آخر شبیه خدا رو بده برکت. کلا هیرو اسپکتر فاز لاشخوری داره، نگاه کن ولی لاشخور باشه داداش حقیقت. باش وینستره که بالایی داشتم یا تایمی اون موقعی که اسم نگاه کن بیناموسو لولش رو یوز داد یعنی هیچ کی توی هیرو تو لاین نیست. ای خدا یعنی هیرو تو لاین نیست. این داشتم 4 تا یونیت رو خراب کرد. من فقط یه دونه خدا رو شو بود اون سیجه رو زدم. خب لوتوس هم که برداریم کیلو نگاه کن یاد بگیر. خب خدا رو برکت. اینم تو اون این که رفت نگاه کن کارش یونیت خراب کردن فصلی. پول بیا سه انمی پول کرد آفرین. وای هرالد داداش من خبر بده. بعد اینکه دوست دارم فعالیت های دیگه هم کنم توی چنل یوتیوبم مثل ولاگ گرفتن روزانه، حالا مسافرت میرم جایی یا مثلا خودم یه پیشنهادی دارم میکنم مثلا یه کاری که کسی نکرده رو انجام بدم. حالا این واسه موقعی که چنل ایشالله به 500 تا 1000 تا برسه یه برنامه قشنگی رو. مرسی مدوسا خدا بده برکت. 3-0 خب مدوسا همین پش خیلی هیرو خوبی شده، خیلی هیرو خفنی، حتما روش چیز کنیم. تو این تیم اکثرا هیروهای خوبی پیک دادن. اسفن خودم کلا باش پایه نیستم، الان منو میزنه. خب الان منو پاش میده لیلا ماشاءالله. موقعی که شیش میشی خوب این قابلیت رو داری که بری بیس برگردی، حتما از این قدرتتون استفاده کنید. کلا اون چنان زیادی نداره، اون تایم هم میتونی صرف این کنی. مثلا من میام کیل میگیرم میام دیگه لاشخوری. خب این داشون با خودش با لول ها میمیره، الان تق خودش میزنه خودش میمیره. اینم بکشم خدا بده برکت انشالله. آی بمیر کسافت، من تو رو میکشم بعد میمیرم. دابل کیل 5-1-0. هیروی دامبریکر میتونیم واسه ساپورت اسپمش بدین. هیرو بخوام بهتون معرفی کنم، هیرو سایلنسر میدلینش مثلا هیرویی که میتونه واقعا خیلی خوب باشه. اوبزیدین میتونه هیروی خیلی خوبی باشه. مثل اودی شما بهش میگن اودی، من همچنان به فاز 2-1 بهش میگم اوبزیدین. اودی میتونه هیروی خوبی واسه میدلین باشه. هیرو ارچیکر و اینا رو مثلا قلقیه، میدونی باید باش تمرین کنی ببینی چجوری میشه دیگه. ولی هیرو خوبیه. از یه سری هیروها خوشم میاد مثلا سند کینگ، هیروهایی که قابلیت دارن تکی هایگران نگه دارن. سند کینگ باشه، تیمبرسا باشه، خود ویش تاکتر باشه، لیچ باشه، اینا قابلیت دارن که نگه دارن هایگراند رو تنهایی. وقتی یه دونه تیم وایپ شدین فقط شما زنده این تو بازی، هایگراند رو نگه دارین. که مثلا تچیز اینا میتونه نگه از تنها هیرویی که خیلی بدم میاد تچیزه. واقعا این دعاشمون نمیخواد بمیر دیگه. تو که میمیری آخر کن لذت ببر. یه دگر به دگر زیبا زامبایت داشتمون هم بکشیم و بریم پی کارمون. علا شکس برداشت من که من آدم میدونه که لیگه گرفتم. خب
الان 20 ثانیه مونده. یه فارم ریزی هم اگه بخوام میزنم، اگه ببینم جای دیگه فرصت هایی بهتر. تو ایران نمونین. خب مثل این داستان فکر کن تو ایرانی با فرار کنی، دنبال فرصت های عالی باش. چقدرم خوب والا. اگه لوتوس درست استفاده کنین خیلی خوبه. ماشاءالله. باشمون اومد یه رنده ریز زد و خدا بده برکت. خدا رو شکر کنین. فعلا در حال حاضر هیرو دامبرکر بخوام دوست داشته باشی میتونم ازش ویدیو بذارم. خیلی هیرو خوبیه به نظرم، هم تو پوز آفلین، هم پوز 3، هم پوز 4. خیلی هیرو خوبیه به نظرم. نگاه کن مادر قبر یونیتا رو خراب میکنه. بزنیم دیگه بابا. داداشای من ناکن ساپورت فقط تنها لطفی که میتونه کنه اینه که نکنه، یعنی دست به یونیت نزنه. لطف بزرگی کرده. دیدم 2 تا اتریبیوت دارم سرام دادم پایین که فقط مانام پرشید، اما اگیلیتی اچ مانا بهت نمیده. خب پس قاعدتا مهم نیست. ماشاءالله خدا بلکه تو هم که مردی نمیری. نه نمیره، مانا هم ندارم. بمیر مرسی. خب اینجاش خبری نیست. ما یک تلپورت ریز اینجور جاها ماشاءالله یه دونه تب تق. چه خبره این بر؟ خب همه چی درسته. ما بریم توین گیت. این داشمونم رفت زیر تاوه رو. خدا بده برکت. ما میدونی یکمون رو ور میدیم در تاریکی. خدا بده برکت. 1 2 زن خوبه. ما اتک بک رو باز میکنی در روتش هم روشنه خودش داره دمیج بخوره. دست در نگونه. عجب بودم خوبی بود. تق آره دیگه اینجوری هست. مجبورم میفهمیم مجبور. بعد که آره هر هیرویی که باید برگرده بیس، قانونم باید برگرده بیس به خاطر مشکل مانایی که داره. نکن کلن 600 تا مانا داره. خب بعد تو یه بار اولتی و یک تو بزنی نصف مانات نیست. من تو این بازی میخوام سایلنس بیارم به خاطر بودن کریستال و وین رنجر و حالا پوج یه مقدار واسه اولتیش اگه خودمو نگیره کس دیگر رو بگیره برم بگیرمش. ولی در کل خودم با ایتم پرژ بیشتر حال میکنم. خب اینم یک کیل مفت باش وای نست و دیگه خیته. فارم کنین داشت. حالا اسپکتر هیرو فارمری نیست به سبب هم میدونم مثلا فارمش افتضاحه. اصلا اینجور هیرو باید دنبال دیگه کیل باشی واقعا. فسادش هم دل بخواهیه. نگاه کن یه فسادش میره بر میگرده. خب ولی من چجوری بهت بگم خیلی جاها نیازه که بر نگردی. خب حتی که هم گیر کنی با تلپورت میتونی برگردی. من چیکار میکنم؟ من میرم رو طرف رو مثلا میکشم، یه دگر میزنم توی این درخت های این گوشه موشه، یه جایی که مثلا کسی بهم دسترسی نداشته باشه. اینقدر بازی کردم این هیرو رو که مثلا میدونم کجا میتونم دگر بزنم فرار کنم. بعد میزنم اونجا و میرم وای میستم یا تلپورت میکنم یا هر چیز دیگه که لازم داشته باشم. آره دست درد نکنه. 3 تا باید کرد. نرین دیگر من مجبورم بیام اومدم. آره چیز تو باشون نگاه کن بهش دست نمیزنم. ببین کریستال چجوری میمیره ماشاءالله. خب اسپکتر کولان من خودم بیشتر دوست دارم. یه چک بخور بی پدر
کس نکنین دیگه. تریپل کیل این بینامون ساپورته. آره میبینین دیگه داستان ما چیه. احمقه دیگه به پرو من جارت میده. اگه بکم کار نمیکنه الان میتونم میکشیم میاریم. آخ من که مشکل گلو پیدا کردم توی سرم این چند وقته. بعد آره فرمتون رو کنین قاعدتا رو بریزیم به کاراتون. هیرو مدوسام به نظرم واسه میدلین خیلی هیرو اوپی خوبیه. من خودم دامبریکر رو میدلینم بازی میکنم. سعی کنیم با یه سری هیروها بازی کنیم که هیچکی بازی نمیکنه. مثلا این سینیا رو میبینی مثلا طرف میشینه چم بازی میکنه تو هر حالی میشینه چم بازی میکنه، یا مثلا این چند ترس میشینن بازی میکنن، یا مثل کسرا مایکی که لورد کیپر بازی میکرد چیزی آف لایت به قول مقدمی ها کتول بازی میکرد. هیچ کی کتول بازی نمیکنه اونم مخصوصا میدین. ولی مثلا کسرا بازی میکرد نتیجه هم گرفته بود خدا رو شکر. یا مثلا هاسکر اینا رو دیگه مثلا خیلی وقت بود کسی پیک نمیکرد اینجوری مید بخواد ازش جواب بگیره. سعی کنین با هیروی بازی کنین که کمتر کسی بازی میکنه. من الان خودم جدیدن هیرو ویسیج و حالا یکی دو دست بازی کردم دارم باش یاد میگیرم. تو این چند ساله فقط میدونم که با هیرو ویسیج بازی نکردم اصلا. بعد ایشالله یه دونه ویدیو از اونم براتون میذارم. یه دونه ویدیو گرفتم حقیقت تا دقیقه 20 بازی 1:7 یه همچین چیزایی 1:7:5 اینجور چیزا بودم. بعد خیلی فکرم به هم ریخت گفتم همینجوری بخوام ادامه بدم احتمالاً توی رکورد کردن بازی بخوام ادامه بدم به خاطر استرس هم نمیتونم بازی رو برگردونم. خب اگه بتونم ریپلیش رو دانلود کنم حتما براتون میذارم. یه جا فایت شد بالا فایت شد بعد من پایین تاور رو هم زده بودم بشه میرفتم های گراند لول 25 شده بودم 3 تا آمدی پرنده ها داشتم. گم بوت آف پیرینگ رو زدم لول 1 با این فصل جدیده که اومده لول 1 هم زدم بوت آف پیرینگ رو زدم تاور رو انداختن 2 تا برکسورم زدن وسطم زدم فریپ کردم بالا هم تاورشو انداختم خودم این پشت مشلالا درخت ها وایساده بودم نمیرفتم جلو. حالا یه حرکت هایی بهتون یاد میدم فقط واسه وین خیلی خوبه. سیستم وین من خودم یه تایمی با نگاه سایره حالا تو چیزهای قبل تو پچهای قبل به این اعتقاد رسیده بودم که خودم تنهایی باید بازی رو تمام کنم. مدوسا رفته یه دقیقه من اینو بزنم باش. ماشاءالله مدوسا ماشاءالله چه بازی میکنه این بازی کن ماشاءالله. آندوینگ هیچ بی نداری داداش. مدوسا جان برو بیس منم مردم ببخشید اشتباه من بود حواسم نبود. آره بچه نظرتون درباره ولاگ بهم بگین. به نظرتون ولاگ بگیرم از حالا این چیزایی که براتون گفتم. میتونم یه پترن فرم خوبم مثلا توی یه دونه ویدیو بهتون بگم. وارد کاشتن رو که خب اکثر بچه ها گفتن من اگه بخوام بگم اصلا یه چیز اشتباهه میشه کپی تقریبا چیز دوست داشتنی نیست. دوست ندارم برای کسی چیزی رو کپی کنم. دوست دارم اطلاعات جدیدی به بچه ها بدم. حالا این داستان بلید ملی روی اسپکتر رو اکثرا حالا رفیقا میونه که مثلا باشون بازی میکنم میبینم مثلا میگفتن این چه آیتم بیلده فلان این داستان. بعد من جدی حالا بدون شوخی باش 10 تا وینستریک داشتم مثلا با هیروم رسیده بودم با 10 تا وینستریک نمیباختم. خیلی مسخره بود واقعا. به جای رسیده بودم باش نمیباختم. هیروهای سوپر کریو خودشون رو میکشتن دیگه. طرف مثلا
من لول 17 بودم تو بازی، یورسا لول 23-4 بود. خب طرف میاد میپره رو من، شیش روشن میکنه، میکشم عقب، شیش پیکی بیشو که میگیرم میام عقب، دوباره برمیگردم تو صورتش. حالا خودش رو من شارژ میکنه با 6 تا چک، خودش رو میکشه. چیز جالبیه. بعد واسهش رادیانس میارم، واسه هیرو اسپکتر من زیاد چیزم نمیشه، یعنی متوجه نمیشم. واسه زدن یه سری هیروهایی الان تو این بازی بخوام بهتون بگم، واسه هیروی مثل پیه مثلا یعنی سیلور ایج میتونیم بیارین، خاندا میتونیم بیارین، بلاتورن میتونیم بیارین. من خودم بلاتورن رو روی اسپکتر پیشنهاد میکنم، به خاطر اینکه با منتا میکس میشه، یه کمبو خیلی قشنگی در میاد، ذوب میکنه. من این کمبو رو قبلا با سیکی میزدم، خیلی خوبه، ذوب میکنه قشنگ تو 1-2 ثانیه. ساپورت لوله. بعد اینکه آره چه خبره، این چی داره؟ جان خب ببخش اینطور که میبینین یونیتا رو هیچ کدومشو نمیخوام بزنم، مثلا میبینی که همه رو داشتم به چخ میدادم. دمت گرم که همه رو زدی. حتی من این دوتا رو بزنم لازمش دارم، این که مال منه. 16 تا از 33 تا کیل مال منه، مرسی. این یه دونه رو هم بگیرم دیگه، خدا بده برکت. آره لطفی هم به ما کنم. خب خدا بده برکت. این آیتم خیلی آیتم خوبیه. اسم مونوژین هست میگیمش کنم. خب یه کیل زیبا اینجا. کجا میری پیج جان؟ کجا فلال میکنی؟ میخواد منو بکشن، میخواد منو بکشه نکشید. خب اون دامبره که ویشتکتی رو کشید. خب خوبه، بیاین بین رو من لطفا. تو که مردی، تو هم مولدی. لاش خوره ویشتکتر با 2 فوتای ویشتکتر مردی بدبخت. ما هم یه بیس ریز بریم. خب برگشتیم بیس پر کردیم دوباره. ببخش من گلوم داره اذیتم میکنه، عذرخواهی میکنم. بعد این دعاشمون که خدا بیامرزه همشونو با یه شمشیر میدارم شخ برو گم شو، برو خونتون، تو هم ذوب میشیم وسطا. خدا بده برکت. آره منو بگیر، خدا شو بزنین برم من، بذارید برم من. اوخیش این بازیکن باید به 75 فرار میکنه. 2 پا قرض داشتم و 2 پا دو بودو واسه شماره 1 شدن تو 2 تا 2. آره داشت خیلی دوست دارم بچه ها رو مرگ بزنم، مثلا چند تا ایرانی توی این ویدیوهایی که دارم میگیرم پیدا کنم. خوبه نگاه کن، ایران الان یکی 2 تا تیم خوب بیشتر نداره. حالا پدرکسون که از نظر شخصیتی تیم نورمالی نیستن، ولی وینتربر واقعا از نظر شخصیتی بازیکن‌ها و خیلی چیزایی دیگه خیلی آدمای درست و بازیکن‌های خوبی هستن. و من دنبال اینم که یه کمی چیزا رو سالمی کم بهش هیجان بدم، یعنی به جای اینکه یه دونه تیم خوب داشته باشیم مثلا 3-4 تا تیم بشن.
یه همچین چیزایی. حالا اگر همکاری و کمک های مردم باشه که شاید بتونیم به این نقطه برسیم. اگرم نه که من تمام تلاشمو تنهایی میکنم واسه اینکه بتونم به تمام بازیکن‌های رو خوب کمک کنم واسه پیشرفت. ما رو تو سن کم خیلی اذیت کردن، اونا رو نمیفهمن. ولی من یادم بیاد گیم نت میخواستم برم، به کلی داستان بود. یعنی میخواستم مشروب بخورم کمتر درد سر میکشیدم والله. چیز خدا رو شکر نمیفهمد که من خدا بیامرز آدم خوبی بود، منو کشتن ولم کن. من این بیس ریز برم. اصلا ندرسین، بیس رفتن ندرسین، خیلی خوبه. میتونم جلوش MK بیارم جلوی PA. خوب این نکته هم دقت کنین که میشه فقط واسه PA. یعنی من یه آیتم شخصا فقط واسه PA آوردم. اینجوری با بلاتون میتونم ساپورتارم بگیرم، اصلا با همه رو میتونم بگیرم تقریبا. این بدبخت دارن چجوری زوب میشه مرد با سایلنس در نیامد بدبخت. خب من که تایم دگرم کمه، انشالله تو هم خدا بیامرز شدی. تو یکی رو اگه این تریپل کیل مشتی خیلی دیگه نامردیه. من برم یه دور بمیرم بگش ماشاءالله. مورد داداش طرف آیدیش بند میشه 44م، یعنی امتیازی بخوای حساب کنم تقریبا 10 امتیازم. اگه بخواد به عددهای چیز رو بزنیم که کیل به اضافه اسیست تقسیم بر دست بخوایم بزنیم اینجوری میشه امتیاز بازیم 10. به نظرم زیاده. این بنده خدا فکر نمی‌کنم زیاده امتیازش بالا باشه، احتمال داره بند میشه. اگه کسی هم اطلاع داره از این موضوع که آقا اگر من مثلا دارم میگم توی بازی بولی کنم 40 تا کیل بگیرم 10-20 تا اسیست بگیرم یکی دو بار مرده باشم، امکان داره که بنم کنن آیدی اونی که دارم بوست میکنم واسه شو بند کنن یا نه؟ اگه کسی میتونه این زیر برام کامنت کنه مرسی. اینکه من اول خواستم ببینم چطوری ارتباط با کار برقرار میکنم، اگه بتونم 1 ماه 2 ماه این کار رو انجام بدم خب خودم ویدیو هم میذارم. مشکل ویدیو گذاشتنشو ندارم، یعنی مشکل دم دستگاهیشو ندارم. خودم نمیخوام فعلا خودم تصویری بذارم، حالا تا یه مدت دیگه فعالیت هم سعی میکنم بیشتر کنم تو این چند وقته. شما حتما یک کمکی به من کنید و منو حمایت کنید تو این راه. فارم تا آخر شب، اینو یادت باشه. واسه هیرو کری فقط فارم تا آخر شب. روزمرگی این عادت بعدش اینه که هیچ وقت تو درگیری نمیاد، فقط فارم. خدا بده برکت. 1 کیل مفت داداشم اینم تو کشتی. داداش این چیز ما رو نکش، مدوسا ما رو نکش. بچه خوبه برو. بچه سالی همون جان ستام به سونتم نمیزنم یا خرسم میزنم یا پولی بچوقیم. خب XP هم هست. بله میشه جان. به اون دست یونیت هایی که میان و منجنیق دارن حواستون باشه. تایم بندیشون رو منظورمه. همیشه به حواستون به تایم بندیش باشه که
تو اون تایما بذارین واسه پوش دادن. اگه کسی تو لاین نبود رفته بودن فایت، شما فایتو بیخیال شین، پوش بدین، یه دونه تاور میگیرین، ارزش داره، ارزششو داره. نگاه کن تو داری یه فارمی رو ازشون میگیری. شما رو سرویس کرده. اسکادی هم واسه آندوینگ و پوچ خیلی خوبه. خب ما بریم بیس پر کنیم، ایلوژنا رو میذاریم اینجا پوش بدن، خودمون میریم بیس پر کنیم و برگردیم انشاءالله. خب تون بده کاشتی تمام. خب ما وای میسیم که بیت جلو هم. خب یه بکریز خب بچه‌ها این بازی هم تموم شد. شما رو به خداوند منان میسپارم و لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. لطفا کامنت بذارین که این ویدیومون تو اکسپلور یوتیوب بره و دیده بشیم. سعی میکنم تو هفته آینده یک پیج اینستاگرام هم بزنم، ویدیوهای شورت بذارم توی پیج.